به نام خدا. در رابطه با بررسی مدار کولر تیبا 2، الان این نقشه که شما میبینید مدار کولر تیبا 2 هستش. یک سری قطعات اینجا داره که ما میخوایم یک نکته ایبیابی خدمتتون بگیم. ببینید کلاج مغناطیسی که ما در کمپرسور کولر داریم، اینجا این قطعه ای هستش که شما مشاهده میکنید. این قطعه کلاج مغناطیسی کولر هستش که همونطور که مشاهده میشه در واقع یه دونه سوکت یک پایه‌ای سفید رنگ داره که برق مثبت در واقع بهش میرسه. اگر در رابطه با اتصال بدنه تو ذهنتون سوال باشه، این هستش که کلاج کمپرسور کولر اتصال بدنی خودش رو داره، مثل کلاج پژو پارس و اون یکی کلاج های کمپرسور که ما بررسی کردیم. اینها معمولا اتصال بدنه رو دارن، فقط با رسیدن برق مثبت بهشون اینها عمل میکند. اگه یک قدم قبلتر بریم ببینیم این برق مثبتی که ما اینجا رو پایه آ داریم از کجا میرسه، باید یک ذره بیایم اینورتر و این ساختار رو بررسی بکنیم. فقط قبل اینکه این ساختار رو بررسی بکنیم، ببینید برای پیگیری مسیرهایی که در نقشه ها وجود دارند از یه سری حروف اینجا استفاده شده. اینجا 140 یک عددی و حرف بغل دستیش او. الان اینجا میخوایم پیگیری بکنیم ببینیم این 140 شماره که اینجا نوشته، این برق مثبتی که برای کلاج کمپرسور میاد از کدوم قطعه رد میشه و به اینجا میرسه. اگر یه ذره اون سمت‌تر بریم و اینجا جعبه فیوز رو مورد بررسی قرار بدیم، اینجا مشاهده میکنید که حرف 140 او در اینجا نوشته شده. پس برق مثبت کلاج کمپرسور کولر از اینجا میاد، در واقع از اینجا تامین میشه. اگر یک ذره این قضیه رو پیگیری بکنیم، شما با پین F مواجه خواهید شد که پین F رو حالا در جعبه فیوز میتونه بهتون نشون بدم که پین F رو کدوم سوکته، یعنی کدوم پینه. در واقع تو نقشه تیبا شما حروف مشاهده نمی کنید، یک سری یعنی اعداد مشاهده نمیشن. قبلا مثلا تو پژو پارس به جای این پینه عدد می نوشتن، ولی اینجا حرفه. خب ببینیم این برق مثبت از کجا میاد. این برق مثبت از این رلی که اینجا من دورش کشیدم تامین شده. کلا سیستم تهویه مطبوع در خودروی تیبا 2 تو جعبه رله 3 تا رله مرتبط داره که این رله شماره 2 هستش که برق مثبت کلاج کمپرسور کولر رو در واقع میرسونه. اگر قبل تر از این هم بخوایم بررسی بکنیم ببینیم این برق مثبت چجوری بهش رسیده، به جعبه فیوز میرسیم که یک فیوزی مرتبط با این قضیه هست. ولی نکته مهمی که اینجا داریم هستش که این رله خودش چجوری فعال میشه. رله برای عملکرد خودش یه دونه برق مثبت میخواد، یه دونه برق بدنه، در واقع اتصال بدنه. ببینید برق مثبت این رله از پایه X، از پین X تامین میشه، از جعبه فیوز میاد و به اینجا میرسه. ولی اتصال بدنه‌ای که اینجا داره، اگر شما مشاهده بکنید اینجا از پین E میاد و در واقع از ECU، یعنی ECU به این رله بدنه ارسال میکنه. این رله برق مثبت رو داره و فعال میشه و با فعال شدنش به کلاج کمپرسور کولر برق مثبت میرسونه. انشالله بقیه ایبیابی های تیبا و این نکاتی که تو کولر تیبا هست رو تو پست های بعدی خدمتتون مطرح میکنم. از توجهتون سپاسگزارم.